امشب در 24 ادامه اعتراضات گسترده دانشجویی در آمریکا با وجود برخوردهای پلیس. جو بایدن با تاکید بر حق آزادی بیان میگه کشور آمریکا کشوری استبدادی نیست، اما نظم و قانون باید حاکم باشه. برنامه‌های نخست وزیر اسرائیل مانعی بر سر توافق تاریخی واشنگتن و ریاض. بلومبرگ میگه با نزدیک شدن آمریکا و عربستان به توافق نتانیاهو با گزینه‌های دشواری روبروه. روایت صدیقه وسمقی از وضعیت همبندی که حدود 1700 روزه به اتهام جاسوسی در زندانه. او گفته مریم حاجی حسینی با 2 اختراع ثبت شده در یک دادگاه 20 دقیقه‌ای به 10 سال زندان محکوم شده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با ادامه اعتراضات دانشجویان مخالف جنگ غزه امروز درگیری‌ها در دانشگاه UCLA شدت گرفته. صدها پلیس در ساعات اولیه صبح پنجشنبه برای متفرق کردن معترضان وارد این دانشگاه شده و موانع برپا شده توسط معترضان را تخریب کردند. قبل از آغاز عملیات پلیس در اطلاعیه‌های مکرر از بلندگوها از معترضان خواسته تا محوطه تجمع اعتراضی رو تخلیه کنند. دانشگاه کالیفرنیا اعلام کرده به دنبال این درگیری‌ها 15 نفر زخمی شدند. مرکز لینکلن دانشگاه فوردهام هم از پلیس خواسته برای حفظ نظم و جلوگیری از تجمع و تحصن دانشجویان معترض دست کم تا 3 هفته دیگه در این دانشگاه مستقر بمونه. پیشتر یک مأمور پلیس در دانشگاه کالیفرنیا گفته بود در عملیات اونها کسی آسیبی ندیده. ما فقط پسشون زدیم و مقاومت فیزیکی داشتیم. هیچ معترض و افسری در این زمان مجروح نشد. هیچ آسیبی از هر دو طرف وجود نداره. همکارانم سمیرا قرایی از دانشگاه جورج واشنگتن همینجا در پایتخت آمریکا و مریم رحمتی از دانشگاه کلمبیا در نیویورک با ما هستند. با سمیرا شروع می‌کنم. وضعیت اونجا چطوره الان؟ فرداد وضعیت آرام، مشابه چیزی که روز گذشته عصر هم من میدیدم. خشونتی اینجا وجود نداره، شعارهای تند و تیزی شنیده نمیشه. جماعتی که روز گذشته اینجا بودن در این چادرها نزدیک به 50 تا 60 چادر هست، آرام هستند. بسیاری در فضای اطراف این چادرها هم هستن که دارن یا درس میخونن یا با هم دارن معاشرت میکنن. فضای بسیار آرامی هست. صبح روز سه‌شنبه تصمیم میکنم روز پنجشنبه تظاهرات‌های انجام شده. تعدادی از دیگر میادین دیسی تظاهرات کردن به سمت اینجایی که دانشجوها جمع هستند و یک تظاهرات هم روز گذشته بوده که تظاهرات طرفداران و حامیان اسرائیل بوده. با این همه اون چیزی که به عنوان مثال در UCLA می‌بینیم که برخورد بین دانشجویان حامی اسرائیل و دانشجویان حامی فلسطین هست، اینجا مشاهده نمیشه. یعنی اومدن اون افرادی که حامی اسرائیل هستند به اینجا هم باعث بروز خشونتی نشده. دو طرف به هم خشونتی نشون ندادند، اما بحث‌ها و گمانه‌زنی‌ها و صحبت‌ها راجع به اینکه پلیس دیسی باید چه واکنشی نشون بده و MPD آیا باید درگیر بشه یا نه همچنان ادامه داره. شهردار دیسی اجازه چنین کاری رو نمیده. اما خب اهالی کنگره، جمهوری خواهان کنگره روز چهارشنبه به اینجا آمدند. خب صحبت‌هایی که کردن صحبت‌هایی بود که واکنش دانشجویان رو برانگیخت. صحبت‌های تند و تیزی بود. به شدت این دانشجویانی که در آرامش و صلح اینجا هستند رو متهم به یهود ستیزی می‌کردند و خب در زمانی که اون افراد اینجا بودند ما واکنش‌های رسای دانشجویان می‌دیدیم، فریادهایی کشیده می‌شد. اما امروز این فضا آرام‌تر از روز گذشته است. روز گذشته به خاطر حضور اون افراد این ناآرامی‌ها ایجاد شده بود و اونها معتقدند که شهردار دیسی و پلیس دیسی مقصر هستند برای اینکه برخورد نمی‌کنند. رویداد دو تا در واقع به لحاظ بصری تغییری که رخ داده اینجا اینه که روز گذشته من اشاره کردم به اون حصارهایی که پلیس آورده بود، گذاشته بود دور چادرها و دانشجوها و جوان‌ها اینها رو آورده بودند و وسط این حیاط تلمبار کرده بودند. MPD و پلیس متروپولیتن آمده آنها رو برده. دیگه در پشت من شما اون حصارها رو نمی‌بینید و یک پرچم بسیار بزرگ غزه هم اینجا آویخته شده. اینها تغییراتی است که امروز رخ داده. اما اجازه بده فرداد اینجا همراه من سینا عزادی هست که از کسانی است که در این دانشگاه کار میکنه، دانشجویانی داره و تعدادی از این دانشجویان هم سینا در اینجا شرکت میکنن، در این تظاهرات ها هستند. ما چندان اقبالی نداشتیم در یک دو روز گذشته که با خودشون صحبت بکنیم، ببینیم که خواسته هاشون چه هست. اگر تو میتونی برامون به شکل خلاصه بگی که اینا چه میخوان و مشاهدات تو به عنوان کسی که هر روز اینجا میاد برای کارش و برای تحصیلش چه هست؟
بله، اول بگم اینجا صحبت ضد یهودی هیچ وقت نبوده. ظرف چند روز گذشته که من بودم، امروز بیشتر صحبت‌هایی میاد که شما شعارهای دانشجویی میشنوین، بیشتر با شور و هیجان دانشجویی که ما هیچ جایی نمیریم، هستیم اینجا. ولی ظرف چند روز گذشته و زمانی که شروع شدش بیشتر در مورد این بودش که میخوان دانشگاه در کمپانی‌هایی که به اسرائیل اسلحه میفروشه در اونجا سرمایه گذاری نکنن. این به خواسته بیشترشونه. من از دانشگاه‌های دیگه هم دیدم اومدن، از دانشگاه جورج تاون اومدن، از دانشگاه امریکن اومدن، از دانشگاه جورج میسن اومدن و همه میخوان که دانشگاه هاشون در این کمپانی ها سرمایه گذاری مخصوصا نکنه و البته خب خیلی هم شعارهای میدن برای مثلا اینه که اشغال سرزمین های اشغالی تموم بشه. بیشتر اینطوری هستش. سینا، دخالت کنگره رو، اومدن این اعضای جمهوری خواه کنگره روز گذشته به اینجا رو چطور میبینی و اینکه اینطوری دارن تهدید میکنن شهردار دی.سی رو یا پلیس دی.سی رو؟ ببینید، من خب مسلماً در گزارشتون هم دیروز بود که کنگره این حقو داره، ولی اینی که شخصی رو که فرستادن به عنوان بیاد اینجا و بازدید بکنه، خانم لورن بوبرت، این یک کسی هستش که قبلا مجبور شده به خاطر حرفای نژاد پرستانش عذرخواهی بکنه در کنگره از خانم ایلهان عمر و بقیه جامعه مسلمون ها. بنابراین من فکر می‌کنم بهترین کسی که میتونن بفرستن و فرستادن دانشگاه و خیلی من با استادای دیگه هم که صحبت می‌کردم خیلی هاشون ناراحت بودن که چرا این آدمو فرستادن. این آدم به نظر من مثل خانم مارجوری تیلور گرین آدمی نیستش که خیلی صلاحیت داشته باشه برای اینکه در مورد دانشجوها اینجا صحبت بکنه. و وقتی هم صحبت می‌کرد خیلی اعتراض دورش زیاد بود، خیلی با صدای بلند حرف می‌زدن و اصلاً خوشحال نبود از اینکه حتی صدای اعتراض دور و برش شنیده بشه و یه بلندگو رو جلوش بلندگوی رسانه زیاد بود، ولی یه بلندگوی دیگری رو از این بلندگو دستی‌ها گرفت و شروع کرد صحبتاش رو انجام دادن. خوشحال نبود از اینکه حتی در حد شعار دانشجویان بخوان اعتراض بکنن به حضورش. بله مسلماً، ولی گفتم همینطور بهتون گفتم ایشون اون مثلا طرز فکر سیاسیشون یه مقدار متفاوت هستش. صحبت‌هایی که کردن قبلا بسیار خطرناک، این صحبت‌ها برای کنگره آمریکا به عنوان کشوری که آزادی بیان درش تضمینه، مخصوصا در یک محیط آکادمیک. یعنی ما هر چقدر آزادی بیان که خوشبختانه در آمریکا داریم و ان شاءالله در ایران هم باشه یه روزی، محیط‌های آکادمیک حتی از اون هم بیشتر هستن. یعنی اساتید دانشجویان نه تنها این حقو دارن که آزادانه فکر بکنن و صحبت بکنن، بلکه تشویق میشن که اینطوری فکر بکنن و یاد بگیرن. بنابراین وقتی ایشون میاد و صحبت‌های با اون طرز فکر خاصی که داره اینجور صحبت‌ها رو می‌کنه، مسلماً در محیط دانشگاه خیلی خوش اومد نیستش و مخصوصاً بین حتی استادا. بسیار عالی، خیلی ممنونم از شما سینا عزادی، همراه من اینجا بود. فرداد، اون چیزی که ما اینجا در دانشگاه جورج واشنگتن می‌بینیم، شاید صحنه‌هایی که می‌بینیم متفاوت است از اون چیزی که در UCLA دیدیم یا در دانشگاه کلمبیا دیدیم. هر دانشگاه به نظر میرسه که رخدادهای منحصر به فرد خودش رو داره تجربه میکنه. اینجا من پرچم حزب الله ندیدم، من پرچم حمایت از حماس نمی‌بینم. روز گذشته هم فردی بود که پلاکاردی بالای دستش گرفته بود، همون زمانی که این اهالی کنگره جمهوری خواهان اینجا بودن که I stand with Israel، که در حمایت از اسرائیل وایساده بود. خیلی هم با صدای بلند صحبت میکرد و اتفاقی براش نیفتاد، خشونتی رو من شاهد نبودم. اما اگر که حالا بخوام یک نگاهی به مواضع دولت داشته باشم، مطمئنم که مریم صحبت‌های بیشتری داره راجع به صحبت‌های بایدن، اما امروز در کنفرانس خبری وزارت خارجه هم راجع به اتفاقات در دانشگاه‌ها صحبت شد. وزارت خارجه موضع رئیس جمهوری آمریکا رو براش تاکید کرد و گفت که این دانشجویان همگی حق این رو دارند که جمع بشن، اعتراض بکنند به هر آن چیزی که پیرامونشون در جهان میگذره و اینها رو ناراحت میکنه، اما همچنان باید نظم رو رعایت بکنند و آشوب در فضاهای دانشجویی ایجاد نکنند. همونطور که اشاره کردی وضعیت در دانشگاه مختلف متفاوته. همه تقریبا دانشگاه‌های مهم آمریکا شاهد اعتراضات بودن، اما در بعضی از موارد به خشونت کشیده شده، از جمله در دانشگاه کلمبیا در نیویورک، جایی که مریم رحمتی از اونجا به ما پیوسته. الان وضعیت اونجا در دانشگاه کلمبیا چه هست مریم و چه می‌دونیم در مورد وضعیت دانشجویان بازداشتی؟ فردا
فرداد، پس از تقریبا 3 هفته حالا امروز بالاخره دانشگاه کلمبیا همونطور که مشاهده می‌کنی آرام هستش و در حال حاضر هیچ گونه تجمع یا اعتراضی وجود نداره. اما یک چیزی که متفاوت هست این هستش که من منتظرم که این ماشین حرکت بکنه تا شما بتونید ببینید که متفاوت بودن از گذشته اینه که هنوز پلیس نیویورک گسترده اینجا حضور داره به درخواست خود دانشگاه و داخل دانشگاه حتی در حال حاضر داره توسط پلیس نیویورک اداره میشه و ریاست دانشگاه خواسته که در واقع امنیت دانشگاه رو تا اواسط ماه می بر عهده بگیره. برخلاف اون چه که سمیرا از دانشگاه جورج واشنگتن گزارش داد، اینجا خب خشونت اتفاق افتاد، پلیس وصل به زور شد و مجبور شدند که در واقع دانشجویان رو به زور از کمپ تحصن خارج بکنن. 48 ساعت فرداد گذشته از زمانی که پلیس به طور گسترده وارد این دانشگاه شد. شهردار نیویورک ادعا کرد که خیلی از کسانی که همین ساختمان پشت سر من سالن همیلتون رو در واقع تسخیر کرده بودن، اشغال کرده بودن، کسانی بودند که وابستگی به اعتراض معترضین نداشتن، وابستگی به خود دانشگاه نداشتن. اما با گذشت 48 ساعت هنوز تعداد افرادی که وابسته به این معترضین نبودن یا وابسته به این دانشگاه نبودن از سوی شهردار نیویورک، از سوی پلیس نیویورک اعلام نشده. هنوز مشخص نیست چه کسانی آزاد شدن، چه کسانی آزاد نشدن، چه کسانی در واقع قبلا پرونده کیفری داشتن، جنایتی انجام دادن یا نه. امروز شهردار نیویورک در چند برنامه تلویزیونی محلی اینجا در نیویورک مصاحبه شد و هر موقع ازش میخواستن که بگن که خب بگو چند نفر بودن که قبلا مثلا جنایت انجام داده بودن، پرونده داشتند یا مربوط به یک گروه رادیکال بودن که شما گفتید در این ساختمان بودن و داشتن هرج و مرج میکردن. او دوباره سر باز زد از پاسخ دادن به این سوالات. اما به هر حال باید بگم که اعتراضات همچنان ادامه داره در چندین دانشگاه در سراسر ایالات متحده آمریکا، در پورتلند، اورگان، UCLA. همینجا چند دقیقه پیش گروهی از دانشجویان پشت همین در هنوز شعار میدادن. به هر حال باید بگم که جو بایدن محکوم کرده بود درگیری‌ها در دانشگاه‌ها رو، ولی او همچنین گفته بود این اعتراضات نباید باعث هرج و مرج بشه. او گفته بود ما کشوری دموکراسی هستیم ولی به هر حال حاکمیت قانون هم برامون مهمه. فرداد. ممنونم از هر دوی شما، مریم رحمتی از دانشگاه کلمبیا در نیویورک و سمیرا قرایی از دانشگاه جورج واشنگتن همینجا در DC. جو بایدن در واکنش به اعتراضات ضد جنگ در دانشگاه‌های آمریکا گفته ایالات متحده کشوری اقتدارگرا نیست و آزادی بیان و تجمعات مسالمت‌آمیز از حقوق اساسی مردم، اما قانون و نظم باید حاکم باشه. قبل از اینکه به کارولینای شمالی بروم می‌خواستم چند لحظه در مورد آنچه در محوطه دانشگاه‌های ما در اینجا می‌گذرد صحبت کنم. همه ما این تصاویر را دیده ایم و آنها دو اصل اساسی آمریکایی را مورد آزمایش قرار دادند. اول حق آزادی بیان و حق تجمع مسالمت‌آمیز، دوم حاکمیت قانون. هر دو باید رعایت شود. ما کشور اقتدارگرا نیستیم که مردم را ساکت کنیم یا مخالفان را سرکوب کنیم. صدای مردم آمریکا شنیده می‌شود. در واقع اعتراض مسالمت‌آمیز بهترین سنت نحوه واکنش آمریکایی‌ها به مسائل است. اما ما کشور بی قانون نیستیم. جامعه مدنی و نظم باید حاکم باشد. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، رئیس جمهوری آمریکا میگه که آزادی بیان در این کشور حق همه مردم، اما نظم باید رعایت بشه. در کنگره واکنش‌ها چطور هست به این اعتراضات؟ خب جمهوری خواهان که حداقل خوشحالن به خاطر که مدت هاست به رئیس جمهوری آمریکا فشار میآورند. پریروز هم مایک جانسون رئیس مجلس نمایندگان به باد انتقاد گرفت دولت بایدن رو و گفت امریکا نیازمند راهنمایی اخلاقی است و از رئیس جمهوری آمریکا خواست که در مقابل یهودی ستیزی بایستد. دیشب هم در مجلس نمایندگان لایحه‌ای که توسط دو نماینده دموکرات و جمهوری خواه از ایالت نیویورک ارائه شده بود در مقابله با یهودی ستیزی با اکثریت بالایی به تصویب رسید. امروز فرستادنش به سنا. آقای چاک شومر رهبر اکثریت امیدوار بود که
در طول امروز و فردا بتواند رأیگیری بکند، در واقع قوانین پروتکل هایی که برای به بحث گذاشتن اون رو دور بزنه و سریع بره سراغ رأیگیری. اما به فعلا به نظر می آید 2 سناتور جلوی آقای چاک شومر رو سد کردند. در 2 سناتوری که مظنون همیشگی هستند، حتما میتونید اسمشون رو حدس بزنید. سناتور برنی ساندرز از حزب دموکرات و سناتور رند پال از حزب جمهوری خواه. هر دو در حزب خودشون ساز مخالف میزنن، چه برسه با حزب مخالف. اگر این 2 سناتور قبول نکنن، هفته دیگر مجلس سنا این طرح رو بررسی خواهد کرد و این طرح، این لایحه فقط یک لایحه‌ای برای مثل قطعنامه برای محکوم کردن فرد یا گروهی نیست. این لایحه میگوید بسیاری از دانشگاه‌های آمریکا همین الان هم میلیاردها دلار از دولت فدرال کمک دریافت میکنن، پول دریافت میکنن. دانشگاه‌هایی که همین الان شما اسمشون رو میشنوید، بعضیاشون که تظاهرات ضد اسرائیلی برگزار میکنن یا تحصن برگزار میکنن یا ساختمان‌ها رو میرن تسخیر میکنن، خیلی از این دانشگاه‌ها از وزارتخونه‌های مختلف دولت فدرال پول میگیرن، از جمله از پنتاگون به صورت مستقیم. و ما اینو مدت هاست میدونیم، به خاطر که خیلی از اون اساتید دانشگاه مدت هاست راجع بهش صحبت میکنن، از جمله نوام چامسکی متفکر و یکی از مخالفین سرسخت اسرائیل اتفاقا در آمریکا که بارها کتاب نوشته است در مورد اینکه ایشون خودشون استاد دانشگاه در MIT بودن، راجع به اینکه چقدر MIT از پنتاگون پول میگیرد و بعد چگونه است که خیلی از این دانشجویانی که حالا اونجا هم در زمان ایشون میگفتن مخالف جنگ ویتنام بودن، مثلا در سال 1968 اتفاقاتی که در آمریکا میافتاد، خیلی از اینا بعداً خودشون سر از پست‌های دولتی در میآورن. صحبتی که آقای بایدن امروز کرد، وال استریت جورنال میگوید واکنشی است به یک خاطره تلخ که دموکرات‌ها دارن از همون سال 1968 در جریان انتخابات ریاست جمهوری اون موقع، مثل الان موقعیتی که آقای بایدن قرار دارد. دموکرات‌ها در شیکاگو کانونشن داشتند و جنگ ویتنام به یه حدی رسیده بود که دانشگاه‌ها و دانشجوهای چپگرا به شدت در دانشگاه‌ها اعتراض می‌کردن و تظاهرات می‌کردن. اون تظاهرات و اعتراضات کشیده شد به کانونشن دموکرات‌ها، باعث شد درگیری بسیار شدیدی به وجود بیاد یا چند نفر حتی کشته بشوند و بعد همین باعث شد که دموکرات‌ها کاخ سفید رو برای 2 ترم از دست بدن. وال استریت جورنال میگوید آقای بایدن و دموکرات‌ها دوباره نمیخوان برسن به همون نقطه، میخوان از همون ابتدا جلوش رو بگیرن و واسه همین هم است که آقای بایدن سخنرانی کرد که نطقش خیلی شبیه اون چیزایی بود که جمهوری خواهان در مجلس نمایندگان میگویند. ممنونم از تو آرش علایی از کنگره آمریکا. حین صحبت‌های آرش هم تصاویر رو می‌دیدید از دانشگاه مختلف آمریکا، از جمله UCLA که همین ساعتی پیش پلیس به محل تظاهرات یورش برد و بعضی از شودرهای اونها رو و همینطور پلاکاردهاشون رو تخریب کرد. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای آرامش، کلاً که این تظاهرات رو می‌بینید در UCLA، در کلمبیا، در جاهای دیگر، حالا کلمبیا رو البته یک لحظه فاکتور بگیریم، تصویری از خشونت می‌بینید از سمت معترضین؟ اعتراض حق تضمین شده قانون اساسی. اصلا قرار نیست آزادی بیان آسون باشه. اگه قرار بود آزادی بیان آسون باشه که تو متمم یک قانون اساسی نمی‌آوردن بنویسن. قرار بود آزادی بیان برای فقط حفاظت از خوشوبش من و شما باشه. نه، آزادی بیان اونجاست که به یکی بر بخوره، به یکی توهین بشه. تهمت نه، توهین بشه. تهمت هم بزنه، حالا مثلا قضیه افترا میرم. یکی از کارهای تخصصی ماست اتفاقا، متمم یک قانون اساسی مسئله افترا، دفامیشن. و مسئله افترایی که فرق میکنه، بازم شما افترا بهتون بخوره بعد خسارت مالی نشون بدید. ولی آزادی بیان برای جمله معروف تاماس جفرسون دیگه، میگه آزادی بیان برای حفاظت از خوشوبش من و شما نیست، برای حفاظت از most repugnant، برای حفاظت از مشمئز کننده ترین افکار، عقاید و بیان هست. حالا این نکته اول. رو همین نکته اول بمونیم. الان چی فکر میکنید در مورد این طرحی که در مجلس نمایندگان تصویب شده؟ آیا خوبه؟
آره جلوی کارهای از یهودی ستیزی رو گرفتن چون به نظر خوب میاد. آیا مخالف نص صریح قانون اساسی است؟ بدون شک. اگه سنا هم تصویبش کنه در علیهش لاسودی خواهد بود، شکوایی خواهد بود و دیوان عالی کشور همونطوری که تا حالا چه راست بوده چه چپ بوده، راست چپ هم نباید گفت، محافظه‌کارتر یا لیبرالتر، آره چپ و راست نمیگنجه برای دیوان عالی کشور. اونها به احتمال خیلی زیاد، نگه بگم به احتمال قریب به یقین، اون رو قانون رو غیر مخالف قانون اساسی میشمارن. اتفاقا اون متمم یک میگه کانگرس shall not، اون کانگرس مسئله مذهب هم میگه ولی بالاخره shall not abridge. بله نباید، کنگره نباید این کار بکنه. کنگره که نمیتونه بیاد بگه که خب شما یهودی ستیزی نکنید، اسلام ستیزی نکنید، زرتشتی ستیزی نکنید، نمیدونم ماکارونی ستیزی نکنید. به شما چه ربطی داره؟ ببینید آیا یهود ستیزی، اسلام ستیزی، زن ستیزی، مرد ستیزی نفساً چیزی است مذموم؟ بدون شک. آیا چیز مذموم از لحاظ قانونی باید حفاظت بشه، بتونه هر کسی بیاد بگه بله؟ آیا پرچم حزب الله چیزی که من خوشم بیاد؟ نه، من دوست دارم هر شب سر حزب الله موشک بیفته. اما آیا یک دانشجو حق داره، یا هر کسی، یا بی خانمان، یا استاد، یک پلیس، یک افسر، یک دانشجو حق داره در محل عمومی پرچم حزب الله، پرچم نازی ها بیاره؟ در آمریکا این حق گارانتی شده. حق داری پرچم ایالات متحده رو بری جلوی خاک سفید بسوزونی، حق داری پرچم اسرائیل رو بسوزونی، پرچم جمهوری اسلامی رو بسوزونی. این یه بحثی شاید باشه، همونطور که گفتم توی این مملکت راست، توی مملکت هم نه، شاید هم بگم یه مقداری اون بحث کسایی است که از خارجی مملکت دارن نگاه میکنن، درک درستی هم ندارن. اول اینکه جنگ ویتنام صدها هزار نفر هر روز میریختن تو خیابون. اون سال 68 کندی کشته شده بود، کندی بزرگ نه، رابرت کندی برادرش توی لس آنجلس که آقای سرهان کشته، دادستان کل کشور بود که بخواست کاندید ریاست جمهوری باشه. مارتین لوتر کینگ کشته شده بود. یک جنگ ویتنامی بود که تا اون موقع 30 و چند هزار آمریکایی کشته شده بودن، به بعد تا سال 75 53 هزار کشته شد، 1 میلیون تا اون موقع ویتنامی، بعدم 2 میلیون ویتنامی کشته شدن. یک جنبش دانشجویی بین‌المللی بود، فرانسه ریخت به هم. قابل مقایسه نیست با چند ده نفر. آقا بگو ولی یک نفر، حتی یک نفر. من دفعه پیش گفتم این یک ممیزی از ممیزی، خیلی عده کمی ان و خیلی قلیلن و یک اقلیتن، ولی آیا حقشو دارن این کارو بکنن یا نه؟ بدون شک حق دارن. حالا من بازم میگم بحث قانونیش با اینکه چی خوبه چی بده خیلی فرق میکنه. بحث قانونیش این که محل خصوصی مثل دانشگاه جورج واشنگتن یا کلمبیا، محل عمومی مثل UCLA، قانون با این دوتا یکسان برخورد نمیکنه. بریم به همین UCLA، چرا یورش کردن در UCLA؟ اونجا داشت خشونت میشد بین هم گروه‌های طرفدار بگیم گروه‌هایی که برای غزه دارن تظاهرات میکنن و گروه‌هایی که طرفدار اسرائیل هستن و علیه حالا هر چی که هست این قضیه. اون ولی خب اینا بهانه نیستش که همه دولت‌ها فدراسیون روسیه تا جمهوری اسلامی میگن که اختشاش بوده، شلوغ کردن، کوکتل مولوتوف زدن. حالا این بدبختا که نزدن واقعا کوکتل مولوتوف، ولی همیشه دولت‌ها در همه جای دنیا به خاطر امنیت هستش که آزادی رو. آره ولی بالاخره شما آزادی‌ها، شما در سالن سینما هم که نشستید، همین اینجا که من نشستم به شوخی نمیتونم بگم بمب آتش همه تخلیه کنن دیگه، آزادی بیان نیست. شما در صحن مدرسه UCLA نمیتونید جلوی دانش آموزا رو بگیرید نرن سر کلاس. کسی که کیپا داره یا یاماکا داره، به فارسی چی میشه؟ کپه میشه دیگه. آره داره نظری بره سر کلاس. برعکسش هم صدق میکنه. شما نمیتونید مثلا دانشگاه عمومی ویسکانسین یا برکلی یا دانشگاه ویرجینیا جلوی کسی که محجب است تو بگیر بذار سر کلاس. نمونه بگم، یه دم بچه‌ها مثل که تو UCLA نماز خونده بودن، خب 10 نفر 20 نفر اصلا بعد که یه عده گفتن بیا جمهوری اسلامی ایران گرفت، اصلا دقیقاً این آزادی بیان. یه کاری بکنن که شما خوشت نمیاد، دقیقاً همینه. حالا یه خانم دیدم مثلا با تانک تاپ 2 بنده مثلا در صف نمازگزاران وایساده بود که نشون میده این تناقضات رو. اما UCLA به خشونت کشیده شد، درگیری‌هایی بود بین خود تظاهر کنندگان و پلیس وارد شد. تا من رفتار مثلا چند روز پیش صحبت می‌کردیم، رفتم به حرف پلیس، چیکار پلیس تگزاس رو دیدم، دانشگاه تگزاس. اون به نظر من خشونت زیاد بود. دیشب 3 نیروی پلیس وارد UCLA شدن، یکی شریف لس آنجلس کلانتر، پلیس لس آنجلس، خود UCLA پلیس هم داره، به اضافه هایوی پترول یعنی پلیس ایالتی هم کمک گرفتن. اینا کاملا چیز دیدن، تعلیم دیدن، برای میدونن دیگه، زیرا دوربین‌های تمام دنیا دارن فعالیت میکنن. خیلی نکته آخر خدمتتون بگم، راست افراطی میخواد بگه اسلام اینجا رو گرفت، این مش کمونیست شورشی خامنه‌ای حزب اللهی دارن میگن مرگ بر آمریکا، که اگرم بگن حقشونه بگن. باز مملکت
هم از طرف چپ میگن آمدن زدن گرفتن آزادی بیان، صهیونیسم بین‌الملل. مثلا این همه میگن دایوستمنت، میگن پول چیز نکنید، سرمایه‌گذاری. اکثر قریب به اتفاق دانشگاه میگن باز جورج واشنگتن چیه 35000 تا دانشجو داره، چند نفر اومدن تظاهرات؟ کلمبیا یو اس سی 50000 دانشجو داره، چند نفر اومدن تظاهرات؟ یه نفرم بیاد حقه. ولی میخوام اینا رو در نظر داشته باشید. نکته خیلی خیلی نهایی، من همیشه میگم نکته آخر دیگه، نکته آخر مردم آمریکا، به صورت بحث سیاسیش، مردم آمریکا رای دهنده خلق الله آزادی بیان رو حمایت میکنن، در اون شکی نیست. ببینم پلیس خشونت به خرج میده، شکی نیست. ولی اکثر مردم آمریکا کالج نمیرن. کسانی که در امریکا مدرک 4 ساله رو تموم کردن زیر 34-35%. کسایی که مدارک فوق لیسانس به بالا دارن زیر 15%. حدوداً 1.2 میلیون مدرک دکترا داریم. حالا حقوق میخواد باشه، پی اچ دی باشه، یعنی یک زیر 0.1%. موقعی که مردم سخت کوش، کسی که آهنگره، کسی که معدنچیه، کسی که زارعه، کشاورزه، کسی که یک خبرنگاره، خب نه شما الیت حساب میشید، اون فرق داره. خبرنگارا از سخت کوشی گفتید، از سخت کوشی. ولی میخوام یک مردی یا زنی که برای تلاش میکنه برای امرار معاش روزانه خانواده‌اش، میره خونه و میبینه و نگاه میکنه، میبینه بچه‌هایی که مدرسه‌های خیلی تاپ دارن میرن، کلمبیا، پرینستون، نمیدونم یو سی ال ای فلان، و حسابم میکنه بخوام از لحاظ سیاسی بگم بچه پولدار رفتن اونجا، مدرسه رو اشغال کردن، بعد میگن آب و غذای ما رو بدید. این لحاظ سیاسی خوب بازی نمیکنه و چشم دموکرات‌ها میبینه. کاری که بایدن کرد از طرف هیچ از قانونی معلی از اعراب نداره. دولت حق نداره بیاد به شما بگه نحوه بیان رو تا موقعی که خشونت درش نباشه محدود بکنه. ولی از اون طرف یه پیغام سیاسی هم میفرسته که نه، ما بالاخره می‌خوایم اینجا جلوی نظم باشیم و حزب دموکرات قضیه رو نظم رو تامین میکنه. میخوام بگم از سیاسی در نظر داشته باشید. خلق الله که امروز نشسته تو خونه خودش در یکی از حومه‌های شهر مثلا سنت لوئیس تو میزوری، فردا میخواد رای بده، فردای نوعی رو عرض میکنم، این صحنه ها رو که میبینه میگه بچه با مثلا پولدارایی که دارن میرن هاروارد و نمیدونم ییل و فلان اینها شلوغ کردن. نمونهش البته هست دیگه، در همین دانشگاه در مثلا کمپس های مختلف از استنفورد گرفته تا ییل تا نمیدونم دوک، اینا هستن دانشجوها ولی به خشونت کشیده نشده. بازم میگم شما 100 200 300 400 500 نفر رو ببینید، هم در نظر داشته باشید چند هزار نفر دانشجو هست. همین کلمبیا چند وقت 2 هفته پیش رئیس دانش آموزی خودش که انتخاب کرده دختری که شهروند اسرائیل در اوج این شلوغی ها. میخوام بگم یه اکثریت خاموشی هم هست. در نهایت حق مسئولیت هم باید قوه قهریه است. شما موقعی که قضیه استفاده است بین آزادی بیان و اعتراض، اون کسی که قوه قهریه داره باید مسئولیت بیشتر نشون بده، بدون شک باید از خودش مسئولیت بیشتر نشون بده. ممنونم از شما آرامش شوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو. بلومبرگ میگه بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل به مانعی بر سر راه واشنگتن و ریاض برای دستیابی به توافقی تاریخی تبدیل شده. بنابراین گزارش این توافق که 7 ماه بعد از آغاز حمله حماس به اسرائیل در حال تکمیله، با موانع عمده مواجهه. بر این اساس عربستان سعودی ملزم برای برقراری رابطه دیپلماتیک با اسرائیل، اما ریاض برای این اقدام خواهان پایان یافتن فوری جنگ غزه و تعهد اسرائیل به تشکیل یک کشور فلسطینیه. از سوی دیگه به گفته بلومبرگ، نخست وزیر اسرائیل که ائتلافش به حمایت سیاستمداران راست افراطی متکیه، در صورت پایان دادن به جنگ و امضای راه حل دو کشوری خطر سقوط دولتش رو به شدت افزایش میده. در گزارش بلومبرگ آمده دستیابی به چنین توافقی سرنوشت خاورمیانه رو تغییر میده و علاوه بر تقویت امنیت اسرائیل و عربستان سعودی، موقعیت آمریکا رو در منطقه تحکیم میکنه. دو کشور در ماه‌های گذشته و پیش از 7 اکتبر به طور فشرده با هم کار کردند. این چیزیه که ما روش متمرکز بودیم و قرار بود در 10 اکتبر سال گذشته میلادی من در عربستان سعودی و اسرائیل باشم تا به طور خاص بر بخش فلسطینی توافق عادی‌سازی روابط عربستان و اسرائیل تمرکز کنیم، چون این اقدام یک بخش اساسی از این کاره. اما این اتفاق به خاطر 7 اکتبر نیفتاد. فکر می‌کنم کاری که عربستان سعودی و آمریکا با هم در زمینه توافقشون انجام دادن به طور بالقوه نزدیک به کامل شدنه. اما برای پیشبرد عادی‌سازی 2 چیز لازمه: آرامش در غزه و مسیری معتبر به سوی یک کشور فلسطینی. ساعتی پیش هم سخنگوی وزارت خارجه آمریکا در پاسخ به سوال همکارم سمیرا قرایی درباره توافق میان آمریکا و عربستان سعودی گفت آتش بس در غزه از شروط مهم این توافقه.
توافق عادی‌سازی بالقوه با عربستان سعودی چندین جزء داره و یکی از اونها توافق بین آمریکا و عربستان سعودیه. یکی دیگه از مؤلفه‌ها عادی‌سازی روابط بین عربستان سعودی و اسرائیل، راه حل دو کشوری برای فلسطینیاست. همه اونها با هم پیش میرن. هیچ کدوم بدون اون یکی جلو نمیره. این قرارداد مجموعه از مؤلفه‌هاست، اما اگه بخوام جزئیات بیشتری بگم، یکی از اونها اینه که عربستان سعودی به عنوان یک پیش نیاز برای توافق واضح گفته در وهله اول آرامش در غزه است. البته الان در حال حاضر این آرامش وجود نداره، اما همه به دنبالش هستیم. اما نه فقط به خاطر این توافق. ما به دنبال آتش‌بس هستیم چون مهمه و قطعاً یکی از چیزهایی که ما برای رسیدن بهش تلاش می‌کنیم. همراه میشیم با مهری جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو، و علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. آقای جاودانفر، اصلا چقدر واقعا عملگرایانه هست چنین خواسته ای از دولت اسرائیل، حتی اگر آقای نتانیاهو الان در رأس قدرت نبود، که هم آتش بس بکنه هم یک کشور فلسطینی رو به رسمیت بشناسه؟ واقعا ببینید الان آقای نتانیاهو واقعا میشه گفتش که در این شرایط به خصوص سختی الان ایشون قرار داره. دولت دیگری در اسرائیل میتونست بگه که خب ما میتونیم وارد یک روند صلح بشیم با فلسطینی ها، حالا ببینیم این روند چی میشه، ولی باید میتونیم وارد این روند بشیم، حالا مذاکره بکنیم. ولی هیچ کس قبول نخواهد کرد که از الان به یک کشور فلسطینی تأسیس خواهد شد، چون بر اساس یک روند مذاکرات بستگی داره به روند مذاکرات. ولی این چیزی که باید بگم که واقعا این شرایط در آقای نتانیاهو در حال حاضر بسیار دشواره، چون ایشون همونطور که هم شما در گزارش گفتی میتونه دولتش متلاشی بشه، ولی از این طرف دیگه آقای زیر یک فشار دیگه هستش که اگر هم میخواد همپیمانانش در دولتش، گروه‌های افراطی میخواد به رفح حمله بکنه، ولی شاید ایشون به عنوان میشه گفت دادگاه بین‌المللی ایشون رو میتونه مجرم بشناسه. پس آقای نتانیاهو زیر فشارهای بسیار بسیار زیادی قرار داره در حال حاضر و تصمیم نمیگیره و این باعث اختلافات بسیار بزرگی بین ایشون و ارتش اسرائیل شده بر اساس گزارشی در مطبوعات اسرائیل. آقای صدرزاده، همین الان تایمز اسرائیل داره میگه که به نقل از دو منبع آگاه که وزیر خارجه آمریکا در دیدار با نتانیاهو و مقامات دیگر اسرائیلی هشدار داده که نقل قول میکنم پنجره توافق اسرائیل و عربستان سعودی در حال بسته شدنه و حمله به رفح احتمالاً این توافق رو به طور کامل خواهد بست. فکر میکنید در چنین معادله آقای نتانیاهو آیا سمت سعودی ها رو خواهد گرفت و حمله نخواهد کرد به رفح، یا توافق با سعودی ها اونقدرها هم براش جذاب نیست؟ حمله به رفح رو شاید معوق بکنه، ولی توافق با سعودی ها هم خیلی مایله. ولی نتانیاهو دو دولت در یک سرزمین نمیخواد. دولت فلسطینی اصلا نمیخواست. شما بیوگرافی سیاسی آقای نتانیاهو رو نگاه کنید، از روز اولی که اصولا وارد سیاست عمومی شد مخالفتش با قرارداد اسلو بود، مخالفتش با کسانی بود شیمون پرس و رابین که رفته بودن قرارداد با فلسطینی ها امضا کردن و همین مخالفتش رو هم با قرارداد صلح بین اسرائیل و فلسطینی ها در حقیقت شد سکوی پرتابش و سکوی موفقیتش و الان هم به جای رسیده است که با کسانی که بیش از خودش مخالف هر گونه حضور فلسطینی هستند، یعنی احزاب دست راستی رفتی یک ائتلاف تشکیل داده. ولی یک جمله‌ای بگم راجع به قرارداد آمریکا و عربستان سعودی. در حقیقت قرار بود که اسرائیل، عربستان و آمریکا با هم یک توافق به اصطلاح سه‌گانه‌ای داشته باشن، یعنی توافقی باشه که همه این سه کشور داره شرکت داشته باشه. ولی در اثر اتفاقاتی که افتادی که به هر حال آقای نتانیاهو و دیگری مسئله 7 اکتبر و غیره باعث شده که آمریکا و عربستان برن و تنهایی این قرارداد رو به اصطلاح در پی بگیرن. آقای بن فرهان وزیر امور خارجه عربستان گفته که ما خیلی خیلی نزدیکیم. یعنی در حقیقت آمریکا و عربستان تشخیص دادن که فعلا یک قراردادی که آمریکا و عربستان و اسرائیل با همدیگه متحدن ببندن میسر نیست. ما
آمریکایی ها و عربستان فعلا قرارداد رو میبندیم، یک قرارداد امنیتی. یعنی در حقیقت همه خواسته های عربستان سعودی که گفته بود من اسلحه های مدرن میخوام، من پیمان امنیتی دراز مدت میخوام، من نیروگاه اتمی صلح‌آمیز میخوام و اینها رو برآورده میکنه و اون چیزی هم که شماها میخواهید که من رابطه‌ام با اسرائیل به اصلاح عادی بکنم اون رو هم مشروط میکنم به این که بایستی دو دولت در یک سرزمین باشه و چون دو دولت در یک سرزمین الان میسر نیست، آمریکا و عربستان سعودی رفتن پای به اصطلاح قرارداد بین خودشون و جالب اینجاست برای ما ایرانی ها که اینکه این دوتا تونستن توافق بکنن به خاطر حمله ایران به اسرائیل. یعنی بعد از حمله ای که ایران با اون 300 تا پهپاد و نمیدونم موشک انجام داد و اگر به خاطر داشته باشید پس از اون تمام مدت آقای بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا در منطقه بود و در مجمع عمومی اقتصادی ریاض شرکت کرد و همه سران کشورهای عربی خلیج فارس رو دور هم جمع کرد و بهشون گفت شما دیدید که اگر اتحاد یا اتفاق یا اتحاد عمل ما آمریکایی ها، انگلیسی ها، اردنی ها، مصری ها و حتی مخفیانه عربستان سعودی نمی بود، شاید اسرائیل به تنهایی نمیتونست همه این حملات را دفع کند. بنابراین اگر شما کشورهای عربی خلیج فارس احتیاج به امنیت دارید، بایستی یک فکر یک چتر هوایی، چتر دفاع هوایی باشید و همین علت هم کشورهای عربی پذیرفتن و حاضرن برن یک پیمان دراز مدت با آمریکا بپردازن. حالا اون مسئله پیمان ابراهیم و تشکیل دولت فلسطین و غیر و علاوه این مسئله جداگانه است که به موانع بسیار زیادی برخورد میکنه. رفح هست، غزه هست، موضع آقای نتانیاهو هست. من اعتقاد دارم برخلاف آقای جاودانفر که طبقه سیاسی اسرائیل نمیخواد. اکثریت مردم اسرائیل، یعنی طبقه سیاسی اسرائیل، دولت فلسطینی نمیخواد در کنار خودش. همینطور آقای جاودانفر به نظرتون واقعا، یعنی حالا آقای نتانیاهو رو اگر خیلی دست راستی بدونیم، متوسط اسرائیلی ها واقعا فکر میکنید به خصوص الان بعد از این احساسات بعد از 7 اکتبر میتونن تصور بکنن خاورمیانه ای رو که یک اسرائیل در کنار یک فلسطین زندگی بکنه؟ آقای سرزاده درست میگن. اولا دولت آقای نتانیاهو نمیخواست هیچ وقت صلح بشه، ولی الان فلسطینی با اون کاری که کردن واقعا صلح رو برای مردم اسرائیل دشوار کردن. اونا به مناطقی حمله کردن در مجاور مرز اسرائیل و غزه که اکثریت تقریبا تمام کیبوتس‌های اونها کیبوتس‌های صلح طلب و چپگرا بودن و قتل عامی که با مردم اونجا کردن و رفتاری که کردن، نه فقط حماس، متاسفانه بایستی بگم مردم غیر نظامی غزه وارد شدن، شروع کردن حمله کردن، شروع کردن غارت کردن. خب این بالاخره از بین برده بین اسرائیلی ها این دیدگاه رو که کسانی که حامی صلح بودن که به زودی میشه به صلح رسید. ببینید الان یه چیز دیگه هم به شما بگم، مکان و زبان بسیار مهم هستش. میدونم جناب آقای سرزاده استاد بزرگ و شما الان در خارج از اسرائیل هستید. من به عنوان کسی که الان در این منطقه زندگی میکنم اجازه بدید یه نقطه اضافه کنم. الان تو این منطقه اصلا کی بابا صلح کیه؟ صلح کجاست؟ باید اول جنگ تموم بشه، بعد بعضی مناطق بازسازی بشن، ما بعد مناطقمون رو بازسازی کنیم. مردم غزه که الان بدبخت‌تر شدن، چند برابر ما بعضی اونها بازسازی بکنن. حرف صلح حالا فعلا این حرفای آرمانگرا هستش. الان بایستی فعلا مردم تمرکز بکنن بر یک مکانیزم بایستی به وجود بیاد برای کاهش تنش بین هر دو طرف. شاید ما وارد مذاکرات بشیم، ولی کی حالا اصلا شما برید به یه غزه‌ای الان بگید یا به یه کسی که در جنوب اسرائیل الان خونش رو بود تخلیه کنید بگید بیا راجع به صلح حرف بزنیم، به من میخندن اگه من همچی حرفی رو بهشون بزنم، چون اولویتشون خیلی فرق میکنه با کسانی که در کشورهای دیگه زندگی میکنن یا مثل اونها سرم ندید. ممنونم از هر دوی شما. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو و علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت.
صدیقه وسمقی نویسنده و دین‌پژوه که به تازگی از زندان آزاد شده درباره وضعیت مریم حاجی حسینی زندانی سیاسی اطلاع رسانی کرده و گفته خانم حاجی حسینی از 1700 روز پیش زندانیه. خانم وسمقی میگه مریم حاجی حسینی در دادگاهی 20 دقیقه‌ای و بدون امکان دسترسی به وکیل انتخابی به تحمل 10 سال حبس محکوم شده. خانم حاج حسینی مخترع و از برگزیدگان جشنواره بین‌المللی خوارزمی، مؤسس یک شرکت دانش بنیانه. او در سال 1387 مدال طلای مسابقات بین‌المللی مخترعین در کرواسی رو هم کسب کرده. مریم حاجی حسینی شهریور 1398 به اتهام جاسوسی برای اسرائیل بازداشت و بعد از 6 ماه نگهداری در انفرادی اوایل فروردین 3 سال پیش به اوین منتقل شد. همکارم شاهد علوی از واشنگتن با ماست. گزارش تکان دهنده است که خانم وسمقی در صفحه اینستاگرامش منتشر کرده از وضعیت او. بله فرداد، همینطور. البته ما قبلا در ایران اینترنشنال گزارش منتشر کردیم تقریبا 2 سال پیش قبل از جنبش زن زندگی آزادی. متاسفانه به دلایل با این تصور که ممکنه حکومت متوجه اشتباهش بشه، نزدیکان خانم حاجی حسینی از رسانه‌ای کردن در واقع خبر بازداشت و محکومیت ایشون برای مدت طولانی خودداری کردن. در نهایت این سپیده قلیان بود که خبری کار کرد در مورد خانم حاجی حسینی از داخل زندان، از تماس تلفنی با خانواده‌اش، و خب توجه من هم جلب شد. یه گزارشی نوشتیم دربارش، در واقع تونستیم یکی از نزدیکانش رو پیدا بکنیم. مورد واقعا قابل توجهیه. ایشون بعد از اتمام تحصیلش در دانشگاه امیرکبیر در واقع جذب وزارت دفاع میشه به عنوان کار علمی، اون بخشای تحقیقاتی و اینها طبعاً با صنایع نظامی ارتباط دارن. بعد هم چند سال بعد در واقع سال 80 به دانشگاه ماتریک در مسکو میره، اونجا ارشد فوق لیسانس میگیره، بعد برمیگرده کارش ادامه میده. سال 86 در خوارزمی جایزه میگیره، بعداً در واقع 2 کشور دیگه هم جایزه میگیره، فکر کنم کرواسی و استرالیا هستن. و بعد در واقع بعد از این سال 87 علی خامنه‌ای مراسماتی داره گاهی وقتا. ایشون با عده دیگر از کسانی که هم سن ایشون بودن، جوان بودن، ایشون متولد 51 سال 51 87 طبیعتاً جوان بودن، میرن پیش خامنه‌ای و از دست خامنه‌ای تقدیرنامه میگیره. در 2 مورد اختراع ثبت شده داره که به هر حال از جمله کاربردهاش در صنایع نظامی است، منتها کاربرد غیر نظامی هم داره. نکته این هست که ایشون در یکی از سفرهاش به سنگاپور با همون استاد دوره ارشدش در مسکو و یه دانشجوی دیگه دیدار میکنه و ایشون مشکل داشته. من در واقع مستنداتی که دیدم با نزدیکانش صحبت کردم که شرکتی داشته که 30 و چند نفر کارمند داشته، اما سفارش‌های وزارت دفاع محدود بوده و درآمد اندک. خیلی قانونی دنبال این میره که مشتری غیر نظامی پیدا بکنه برای این محصولات کامپوزیت که تولید میکرده. منتها سفر میکنه، مرتب کنفرانس‌های علمی میره، نمایشگاه مختلف میره. در یه سفر فرانسه در جریان، من خیلی سریع میگم که چیز نشه طولانی نشه، در جریان جابجایی هتل و اینها، بله متشکرم، در جریان جابجایی پول در واقع پول هتل رو بهش برمیگردونه. booking.com یه وبسایتی هست که میشه در واقع هتل رزرو کرد. اون پول که به حسابش برمیگرده که اتاق دیگه‌ای بگیره مستقیم با هتل، دستگاه اطلاعاتی میگه خب این پول جاسوسی اسرائیله. خیلی مضحکه در واقع، ولی اینو بهش میگن. یک در همین نمایشگاه با یه شرکت پزشکی آشنا میشه، یک کیت جراحی 8000 یورویی میاره که به عنوان کار جنبی برای این بیمارستان‌ها نشون بده، به اصطلاح در واقع بازاریابی بکنه. میگن این کیت هم اسرائیلیا به عنوان رشوه دادن، کیت جراحی به یک خانمی که در کار شیمی و پلیمر هست. در نهایت ایشون رو بازداشت میکنن با این عنوان که شما وظیفه داشتی به ما بگی اگر با کسی دیگه قرار معامله بکنی، دیدار بکنی، به ما نگفتی و تو جاسوسی. ایشون 6 ماه در انفرادی نگه میدارن، بعد اوین منتقل میشه. در واقع من دارم تاریخ‌ها رو نگاه میکنم، 25 شهریور 98 بازداشت میشه، بعد از 6 ماه فروردین 99 به اوین منتقل میشه، دادگاهی میشه، میگن افساد فعل ارض و جاسوسی برای اسرائیل. بعد 3-4 ماه نگرش میدارن، نمیتونن، قانع کننده نیست، برش میگردونن به دوباره انفرادی. این بارم 7 ماه میمونه. اما یه چیز خیلی قابل توجه ازش این هست که 23 آبان 98 اینها مدعی میشن خب ما یه اسنادی داریم که بعداً منتشر میکنیم. اون زمان ایشون در واقع، من گفتم 25 شهریور بازداشت شده، زمانی که در انفرادی بوده، اینا یک سناریویی از این سناریوهای قابل توجه خودشون می‌نویسن. یه فردی رو، یک مأموری رو خودشون تعیین میکنن
از قول ایشون به یک ایمیل جعلی ایمیل میزنن که بله من مریم در خونم گرفتار شدم، ایران منو شناسایی کرد، در خونه خودم مخفی شدم، اسرائیل بیاید نجاتم بدید. باور کنید ثانیه رو به همین موسیقی‌ها، من چیزی رو در گزارش شما منتشر شد در وبسایت، بیاید منو نجات بدید. بعد فردی به نام علیرضا، فردی که ما اسمش نمیدیم، مثلا مأمور اسرائیل، میاد با یه زنی که لباسای اینو مثلا پوشیده، سایزش مثل این از همکاران اطلاعاتی، و اینها رو بازداشت میکنن و فیلم میگیرن و میگن دیدید اومدن تو رو نجات بدن اسرائیلیا، ما هم اسرائیل رو گرفتیم، تو رو شناسایی کردیم. چه زمانی که ایشون در انفرادی در واقع بازداشتگاه وزارت اطلاعات، وزارت حفاظت اطلاعات، وزارت دفاع بوده. بعد هم با همین اساسشون رو زندانی میکنن، اعدام میگیره، بعد تجدید نظر میشه 10 سال و تو این فاصله هم بالاخره فرزندش کن موقع 15 ساله بوده، الان چون از 98 5-6 سال گذشته، عملا مرخصی نداشته به هیچ عنوان، فقط به طور دوره ملاقات داشته. و الان هم یک نکته‌ای که جالبه در نامه سپید قلیان بود 2 سال پیش، میگه هر کسی از مقامات، مجلس، قوه قضاییه میاد زندان، التماس میکنه، میگه یا یک مدرک جاسوسی ارائه بدید منو اعدام کنید یا آزادم کنید، مثلا سیاسی نیستم. ممنونم از تو. همکارم شاهد علوی از واشنگتن با ما. سخنگوی دبیرکل سازمان ملل متحد گزارش جدید درباره قتل نیکا شاکرمی، نوجوان معترض 16 ساله جنبش زن زندگی آزادی رو بسیار نگران کننده خوانده. استفان دوجاریک گفته دبیرکل سازمان ملل از گزارش BBC جهانی درباره آزار جنسی و قتل نیکا شاکرمی مطلع شده و بارها نگرانیش رو از نقض حقوق بشر در ایران بیان کرده. سخنگوی دبیرکل سازمان ملل به مأموریت جاوید رحمان، گزارشگر ویژه سازمان ملل در زمینه نقض حقوق بشر در ایران اشاره کرده و گفته درباره رسیدگی به پرونده حقوق بشری ایران سازوکارهای دیگری هم وجود داره. آتنا دائمی فعال حقوق بشر میگه بعد از افشای جزئیات تازه از قتل نیکا شاکرمی، حکومت تلاش میکنه واقعیت رو مخدوش و ابعاد گسترده نقض حقوق بشر رو پنهان کنه. حکومت همیشه برخلاف اینکه حالا در خیلی از موارد به گزارش‌های همین خبرگزاری‌های جهانی استناد میکنه، برای مثال در رابطه با همین الان اتفاقاتی که داره در دانشگاه‌های آمریکا میفته، میاد از همین رسانه‌ها استفاده میکنه، اما در چنین مواردی وقتی که این رسانه‌ها به جنایت‌های سازمان یافته خود جمهوری اسلامی میپردازن، اونها رو تکذیب میکنه، اونها رو بی اساس میخونه و من فکر میکنم که این اقدام عجولانه جمهوری اسلامی و استفاده از سناریوهای نمای گذشته برای تکذیب این جنایت‌ها و برای اینکه بخواد نشون بده که در واقع واقعیت چیز دیگری هستش که خود جمهوری اسلامی اون گزارش‌هایی که داره منتشر میکنه، مثلا میخواد بگه که قتل نیکا شاکرمی کار نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی نبوده بلکه خودکشی بوده، که هدفش از این کار من فکر میکنم که یکی این هستش که در واقع میخواد طرفداران خودش رو آروم بکنه و به این دلیل که خب در بین خیلی از طرفداران جمهوری اسلامی هم این یک امر نپذیرفته شده است که بخوان مثلا به یک دختر 16 ساله به این شکل آزار جنسی برسونن و بعد اون رو به قتل برسونن. در واقع میخواد طرفداران خودش رو آروم نگه داره و میخواد که اون پایگاهی رو که در بین اونها داره رو هم از دست نده و از طرفی میخواد که در واقع این مقاومتی رو که نیکا در اون آخرین لحظه های زندگیش داشته و توی گزارش های BBC جهانی به دفعات گفته شده که چطور مقاومت کرده در اون فضا، در اون شرایط و تا آخرین لحظه شعار میداده و اجازه نمیداده که اونها بهش دست بزنن، در واقع میخواد این رو از بین ببره. پلیس خراسان رضوی گفته قراره به زودی 400 نیروی جدید برای اجرای طرح حجاب آموزش ببینن. روزنامه کیهان هم با حمایت از دور تازه برخوردها در زمینه تحمیل حجاب اجباری از افرادی که اونها رو مردم مؤمن و با غیرت خونده درخواست کرده تا با شماره‌های تلفن سامانه نیروی انتظامی تماس بگیرن. فرمانده انتظامی جمهوری اسلامی هم گفته نیروی انتظامی با حکم ابراهیم رئیسی، دستور غلامحسین اژه‌ای و با حمایت وزیر کشور و همینطور موافقت نمایندگان مجلس به ماجرای طرح نور وارد شده. احمد رضا رادان مخالفت با حجاب اجباری رو دسیسه دشمنان جمهوری اسلامی توصیف کرده. معاون ابراهیم رئیسی در امور زنان هم از اجرای طرحی به نام زیست عفیفانه خبر داده. به گفته انسیه خزعلی در این طرح که 4 دوره‌ای به والدین و دانش آموزان درباره رعایت حجاب آموزش داده میشه. بنا به اظهارات خزعلی، آموزش مربیان این طرح با استان قدس رضوی. اجازه بدید بشنویم از پیام یکی از مخاطبان ایران اینترنشنال در پاسخ به اظهارات اخیر احمد رضا رادان، فرمانده انتظامی ایران. این پیام رو میدم برای سردار رادان
سردار وحیدی و بقیه سرداران مفخر سپاه و آخوندهای مفخر که با این همه هزینه ریختین تو خیابون زنها که بی‌دفاع رو کتک میزنین. ما به خون همون شهدای جنگ، به خون شهدای زن زندگی آزادی، به خون تمام بیگناهانی که در طی این سالها شما بیگناه کشتینشون، به آه و دل شکسته خانواده هاشون ما هم قسم میخوریم ما هم از این سنگر عقب نمیشینیم. همین ما زنهای بی‌دفاع سرنگونتون میکنیم. قسممونم خون تمام شهدای بیگناهمونه. ویدیو منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی نشون دهنده تداوم بازداشت خشونتبار زنان در خیابان هست. مجید محمدی جامعه شناس از نیویورک با ماست. آقای محمدی، علیرغم تمام واکنش‌های منفی که داشته این سرکوب زنان برای حجاب اجباری و پوشش رسانه‌ای که به خصوص در خارج از ایران داره بهش داده میشه، به نظر نمیاد حکومت اصلا قصد عقب نشینی داشته باشه. چه فکر میکنید چه دستاوردی تا حالا براشون داشته که اینقدر روش مصر هستن؟ خب حجاب اجباری یکی از مبانی جمهوری اسلامی هست. اینها این رو به سادگی کنار نمیگذارن. مجموعه اخبار و اطلاعاتی که شما مطرح کردید در انواع خبرهایی که در این زمینه بود، این خبرها مربوط به یکی دو روز هست و در طی ماه‌ها و سالهای گذشته مدام این خبرها مطرح بوده. من برای اینکه این داستان رو خیلی روشن‌تر تبیین کنم، نخست دو مشاهده رو مطرح میکنم و بعد یک نتیجه میگیرم. مشاهده اول این که جمهوری اسلامی عزم جزمی برای اعمال حجاب اجباری داره. اگر در یک دوره‌ای تا حدودی این رو رها کرده بودن به دلیل مقتضیات و شرایط بوده، اینطور نبوده است که ماجرا رو بخوان رها کنن. بعد جمهوری اسلامی هم در اعمال سرکوب، در ترور، در گسترش طلبی خلاقه. اینطور نیست که اینها با یک طرح بیان اگر اون طرح به نتیجه نرسید داستان رو رها کنن. مدام میبینید که با طرح‌های جدید در حیطه‌های مختلف، خیابان، مدرسه، دانشگاه، محل‌های کسب و کار، با طرح‌های جدید میان برای اینکه اون چرا که به دنبالش هستن و اون اعمال حجاب اجباری هست، این رو واقعاً در عرصه عمل ببینن که مردم دارن رعایت میکنن. مشاهده دوم این که در دوره جنبش مهسا در تصور عمومی این مسئله بود که جمهوری اسلامی با مسئله حجاب مثل داستان ماهواره برخورد خواهد کرد، یعنی این رو به عنوان یک واقعیت دو فاکتو میپذیرند و ممکنه قوانین رو هم تغییر ندن، همونطور که در حیطه ماهواره قوانین رو تغییر ندادن، اما عملا دیگه کاری ندارن. تصور عمومی این بود که در این حیطه هم جمهوری اسلامی واقعیت رو خواهد پذیرفت و این موضوع رو هضم خواهد کرد. توجه نداشتند که کسانی که چنین تصوری داشتند توجه نداشتند که حجاب اجباری یکی از مبانی رژیم هست، مثل اسرائیل ستیزی، مثل امریکا ستیزی. این رو هرگز جمهوری اسلامی رها نخواهد کرد. بنابراین نتیجه گیری از این دو واقعیت ما رو به اینجا میرسونه که بدون حذف جمهوری اسلامی، بدون براندازی، مردم ایران واجد این اختیار نخواهند شد که حجابشون رو، پوشششون رو انتخاب کنند. کسانی که تصور میکنند با وجود جمهوری اسلامی میتوانند حجاب اختیاری داشته باشند، نظام جمهوری اسلامی به اونها اثبات کرده که چنین اتفاقی نخواهد افتاد. این تصاویری که در مورد گشت ارشاد نشون داده شد که این روزها یگانه ویژه داره این رو اعمال میکنه، همراه با نیروهای لباس شخصی، همراه با نیروهایی که از اینا عکس میگیرن، فیلم میگیرن که یه وقت اینها کوتاهی نکنند، نشون میده که مسئله حجاب اجباری بخشی جدایی ناپذیر از جمهوری اسلامی است، بخشی از دی ان ای این نظام هست.
چرا فکر میکنید پس در حدود 1 سال گذشته کمی مدارا کردن، به خصوص بعد از جنبش زن زندگی آزادی؟ خب تصاویر زیادی از ایران منتشر میشد در خیابان‌های مختلف، فقط هم بالا شهر تهران نبود، در شهرستان‌ها و حتی مناطق مرکزی و جنوب تهران هم می‌دیدیم که خیلی از زن‌ها عملاً حجاب بر سر نداشتن. چرا یک مدت کوتاهی اقدامی نکردن؟ خب علتش این بود که در دوره جنبش مهسا انواع جنبش ها در کنار هم قرار گرفته بودند. جنبش دانشجویی، کارگری، در واقع برخورد با این مجموعه جنبش ها دارای اولویت هستند. حجاب رو در اولویت چندم قرار داده بودند تا نخست جنبش هایی که در عرصه خیابان وجود داشت اینها رو جمع کنند، محاکمه کنند، اعدام کنند. بعد هم به داستان غزه خوردند و تنش های مربوط به غزه، تنش نظامی با اسرائیل. اتفاقا خیلی جالب هست روزی که داستان اسرائیل رو احساس کردن به پایان رسیده به تصور خودشون که تصور نادرستی هم نبود، از همان روز شروع کردن. مشخص بود که این رو در مجموعه اولویت هاشون گذاشته بودن تا زمان مناسب برای اعمالش پیدا بشه و این روزها بالاخص در سالهای گذشته هم همینطور بوده. در آغاز فصل گرم هست که این گونه فشارها بر جامعه اعمال میشه. در این دوره هم از همین فرصت دارن استفاده میکنن برای اینکه به مردم بفهمانند که جمهوری اسلامی بدون حجاب اجباری غیر ممکن هست. یا باید این رو بپذیرن یا اینکه باید مهاجرت کنند، کشور رو رها کنند، راههای دیگری رو باید در پیش بگیرن. ممنونم از شما مجید محمدی، جامعه شناس از نیویورک، و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از محوطه دانشگاه UCLA در لس آنجلس به پایان میبریم.